دنیای من کوچیکه، دنیای من رنگ داره، سیاه سفید نیست، رنگ داره، اما 2-3 تا و کافیه. من این همه رنگ و لعاب مال من نیست. من سوسن پرور هستم، متولد 1354 شهر عراق. ما 3 تا خواهریم. خواهر بزرگم مریم، من، بعدش خواهر وسط و بعدش خواهر کوچکترم پونه. اونجوری نیست که من برگردم به کودکیم فکر کنم و حالم خوب نشه، ولی اونجوری هم نیست که منو خیلی به شعف بیاره. به هر حال نسل ما فکر میکنم مال نسلیه که کودکیش جنسش جنس دیگری بود، ولی یک چیزای بولد و خوشمزه‌ای توی کودکیامون بود توی اون نسل. یعنی تو اکثر خاطرات گذشته ما تنهایی نداریم، یه کلمه دختر خاله پسر خاله، اینا این ازدحامه، اون شلوغیه. مثلا من شاید چون توی شهرستان تجربه بزرگ شدن داشتم، خب اینا بولتره. کلا مجموعه کودکی برای من خوب بوده، اما خاطرات جنگ، نمیدونم، به هر حال چیزایی که خشم انداخته باشه توی ذهنت بوده دیگه. من اول راهنمایی تو بمبارون مدرسه خراب شد، پدرم از زیر آوار، یعنی هیچ وقت اون تصویر نمیره از ذهنم بیرون. حدود 6 ماه لکنت داشتم، ولی خب گذشت دیگه. میدونیم مثلا همون جنگ باز کنارش خاطراتی بود که ما 3 تا 4 تا خانواده کلونی توی یک باغ یکی از اقوام زندگی میکردیم، بازی‌های دست جمعی، و یادمه که اون موقع همش تلاش میکردیم که قایق موتوری درست کنیم. اصلا جدا از مثلا حالا به قول تو این گرایش‌های هنری که من خیلی فکر نمی‌کنم توی بچگی همچین چیزایی رو تجربه کرده باشم، ولی خب من دختر دیگرگونه‌ای بودم. یه ذره مرزهای جنسیت، مثلا من بچه بودم، عشقم فوتبال بوده، دوچرخه سواری بوده، تمام دوستان پسر بودن. من بعدها که اومدم توی اجتماع اصلا برام سوال شد که چرا همه فکر می‌کنن که مثلا تو چرا مثل دخترها نیستی؟ خانواده هیچ وقت یه جوری رفتار نکرده بود که من بفهمم که مثلا من باید یه جوری دیگه ای باشم. کلا من آدم تاب و شکنی بودم توی همه چیز و خانواده همیشه همراه من بوده. من 16-17 سالم بود که بابا سکته کرد و به رحمت خدا رفت. توی خیلی سنای کودکی که اصلا خیلی کپی پیست، یعنی دلم میخواست که یادم بابا یک کلاه زرد حصیری داشت که من همش به سر من بزرگ بود خیلی، تمام این درجه هارم که می آوردی باز به سر من بزرگ بود. مثلا من دلم میخواست اون کلاه همیشه سرم باشه. و میدونی بابا یک خدمت رسانیایی کرد به اقوام، به مردم. شاید هم این فرهنگ شهرستان بود، شاید باباهای همه اینجوری بودن، نمیدونم. مثلا تو زمان جنگ اگر که بابا میرفت نونوایی 20 تا نون نمیگرفت، مثلا 100 تا نون میگرفت، از دم در که میومد به همه خانواده ها نون میداد. یه ابرقهرمان بود دیگه، انسان به شدت نیکی بود. هنوزم خیلی دلم میخواد که مثل بابام باشم. این شماره 8 باباست. این شیشه شکسته ولی این کمد بابا بوده. اینو بردارم، اینو من همونجوری حفظش کردم و این شیشه رو عوض نکردم هیچ وقت. و همیشه فکر میکنم که وقتی این شیشه شکسته حتما بابا میخواسته عوضش کنه ولی فرصت نکرده. نمیدونم، یه همچین حسی دارم بهش. برخلاف این که الان مثلا باید بگم که یک پلنی داشتم که برم هنرمند شم، خیلی تنبل بودم و اصلا کسی انتظار نداشت که من دیپلم بگیرم. اون سالها دانشگاه آزاد عراق یه چند سالی بود که تأسیس شده بود، بعد رشته ادبیات نمایشی اولین سالی بود که داشت آزمون برگزار میکرد توی عراق. من خیلی عادت به خاطره نویسی داشتم. خواهر بزرگم مریم، اون احتمالاً فکر میکنم که پیش خودش شاید فکر کرده بود من ذوق نوشتن دارم و فرم دانشگاه رو سال 3 دبیرستان، اون موقع یه قانونی بود که تو میتونستی 1 سال زودتر چیز کنی، مرخصی بهت میدادن 2 ترم. رفت برای من ثبت نام کرد رشته ادبیات نمایشی دانشگاه آزاد عراق. بعدم فلان روز گفتن برو امتحان بده.
ما هم رفتیم امتحان دادیم. خیلی بیگانه بودم با اون سوالا و ما قبول شدیم به این دلیل که کلاً فکر کنم 11 نفر امتحان دادیم و 11 نفر سال اولی بود که اون رشته اومده بود دیگه. من 2 ترم مرخصی گرفتم. این شد یه انگیزه‌ای که در واقع من اصلا بتونم دیپلم بگیرم که برم دانشگاه. و سال بعدش با هر بدبختی که بود با معدل 10.36 من دیپلم گرفتم و رفتم دانشگاه. شروع آشنایی با یک دنیایی که خیلی دور بود از من، خیلی بیگانه بودم. خیلی متوجه فقر سواد فرهنگیم شدم. خیلی اسامی رو نمیشناختم و این بود که من 2 سال اول دانشگاه رو تقریبا همش توی کتابخونه بودم و خوندن دیگه. ولی نکته‌ای که برام خیلی جالب بود آتششو داشتم. یعنی وقتی رفتم دیدم من از یه چیزی چقدر خالیم و فکر کردم چرا نه و چرا من تا حالا اینو نمیدونستم و چقدر جالبه. یادم چقدر علاقه داشتم به حمید مصدق، اون قصیده آبی خاکستری، در شبان غم تنهایی خیش عابد چشم سخنگوی تو هم. کلا شعر و ادبیات و اینا اصلا متحول کرد منو و اون موقع یه سوسن دیگه شدم و اون روزا من میخواستم نویسنده شم. ولی خب مسیر الان نه اینکه دست به قلم نداشته باشم، ولی خب به هر حال کسی منو به عنوان نویسنده نمیشناسه، همه منو به عنوان بازیگر میشناسن. تلخم درست مثل قهوه‌های همین کارهای سخت دنیا چقدر زیاده. نیلو نجستی چجوری از این تو همه چیه میفهمی ها؟ فقط نیلو میدونه و خدا. توی 2 سال اول یه سری واحدهای مشترک داشتیم بین بچه‌های بازیگری و ادبیات نمایشی، از جمله بازیگری، تحلیل نمایش، کارگردانی، بیسیکشو همه رو مشترک بودیم. خب بعد من هی تشویق شدم که مثلا چه بازیگر خوبی هستی، در حالی که من مثلا کاری نمی‌کردم. مثلا اتود میدادن، ظاهرا مثلا انگار تو ذهن من میومده فقط. و اون موقع برای من خیلی سوال بود که مثلا چی رو تشویق میکنن؟ این خیلی ساده است که. بعد وقتی گذاشتم کنار نویسندگی خب دیدم این که خیلی سخته. این بازیگری که اصلا کاری نداره. بعد یه جشنواره دانشجویی شرکت کردیم، جایزه گرفتم و گفتم چه کاری من اینقدر بشینم خودم رو اذیت کنم نویسنده بشم. خب بازیگری که اصلا هلو برو تو گلوه دیگه. بازیگری اون چیزی که میخواستم در اون حدی که منو اقناع میکرد اتفاقا میشد تو عراق. از یه جایی من دیگه کارگردانی رو شروع کرده بودم و خیلی برام خوشمزه تر بود و تو عراقی مهیا بود. گروه خودم رو داشتم، خیلی نوآور بودیم. توی تمام جشنواره های منطقه استانی یا کشوری اینا میرفتیم، یه گروه شناخته شده بودیم دیگه. ببین من 3 تا کار داشتم. اولیش تهوع بود که نمایشنامه بود، پایان نامه لیسانس من بود. اون اجرا نشد. بعدش توالت بود، بعدش توف. این سگانه یه جوری تحول سوسن پرور بود توش، میدونی؟ و توالت اصلا کاری بود که نقطه عطف زندگی کاری منه. ببین نمیدونی یک نفر از شهرستان بیاد و جایزه کارگردانی جشنواره فجر بگیره یعنی چی؟ کاری که چیستا یسربی بود، آتیلا پسیانی بود، فرهاد اصلانی بود. ببین اینا غولایی بودن. بعد سوسن پرور بیاد جایزه کارگردانی بگیره. یه مجله‌ای بود ITN یا ITI، یه چیزی بود مال تئاتر بود و خلاصه اون انتخاب میکرد یک تئاترایی رو برای اینکه خارج از کشور اجرا داشته باشن و توالت انتخاب شد. اسفند ما یک شبنامه مجلس زد، کار خر از دست رفته فرهاد اصلانی و توالت من. توی اون شبنامه بهشون اشاره شد و اصلا کار توالتو که مثلا نمیدونم شاید بشه همچی برداشتی ازش کرد. من اصلا اونقدر سواد نداشتم که بخوام با این نگرش توالتو بنویسم. اولا که توالت بداهه بود و
کار کارگاهی بود، یعنی خلاقیت مجید بود واقعا. من شاید یک نظارت از بیرون و اصلاح و قیچی کردن و اینا، محوریت توالت تراوش ذهن مجید رحمتیه. خب گفتن که اصلا این ایرانو تشبیه کرده به یه توالت و اصلا تم اون کار یه چیز دیگه ای بود و خلاصه اون کار توقیف شد و هیچ وقت نتونست اجرای عموم حتی تو شهر خودم بره. هموطن در برهه اساس زبونم چی یاد گرفتنش کاری نداره. خانم وسط جنگ جهانی من آموزشگر زبانی کجا چی استعدادشو داشته باشی یاد بگیری. ببخشید دسته بذاری سرت. ولی باز مسیر یه جوری چیز شد که چند تا اتفاق کنار هم افتاد. مامان رفت مکه و 1 ماه نبود و تو نبود مامان خواهر بزرگم ازدواج کرده بود اون موقع، خواهر کوچیکم نامزد بود و خب من مجرد خانواده بودم. تو این 1 ماه انگار متوجه هویت خودم توی خونه شدم که خب یک آدم مجرد چه تعریفی میتونه داشته باشه، یک آدم متأهل چه تعریفی میتونه داشته باشه از نظر جایگاه. اون جایگاه رو دوست نداشتم. مثلا مریم از من پرسید کجا میری؟ مثلا یه لحظه گفتم یعنی شما کجا میری؟ بیرون. گفت نه کجا میری؟ من باید بدونم تو کجا میری. و مثلا گفتم خب حالا فلان جا، مثلا با حمید دوستم داریم میریم حالا بیرون. و این یه چیز شد، یه آلارم شد که اگه روزگاری مامان نباشه هویت من برای خواهرام چیه؟ حالا از مهر، نه از تسلط، از مراقبت، از مهر. توی اون تایمایی که نامه‌ای برای من نوشتن که اون سالا من فوق لیسانس هم قبول شده بودم و با تهران رفت آمد داشتم. توی اون نامه خاطرم هست که نوشته شده بود که مثلا خانم پرور تا زمانی که تفاوت آنتاگونیسم و پروتاگونیسم رو نمیدونم یاد نگرفتین، ترجیح مثلا پیشنهادم به شما اینه که به جای کارگردانی برین سواد آکادمیکتون رو مثلا تکمیل کنین. و موقع من شاخی بودم تو عراق، میدونی، یعنی وقتی میگفتی سوسن پرور دیگه نفر دومی نبود. اینقدر این نامه برای من پر از توهین بود و خیلی به هم برخورد و گفتم خب پس دیگه خداحافظ عراق. مامان از مکه اومد. خب این یه ذره تو ذهن من بود و به مامان گفتم که من میخوام برم تهران به 2 دلیل. یکی نبودن تو زمانی که مکه بودی و این تجربیات و کارم. و خب میگم دیگه مامان همیشه حمایت کرده اینا. گفت من چیکار میتونم بکنم؟ گفتم خب تو یه خونه برای من بگیر تهران. گفت باشه، من انقدر طلا دارم میفروشم و من طلاها فروخته شد اومدم تهران دیگه. برای من خونه یه تعبیری از امنیت داره، این نقطه امن زندگی، و تهران اون امنیت رو برام هیچ وقت نداشته. به خاطر همین خارج از تهران زندگی میکنم. یه تعبیری جالبی که بخوام راجع به تهران بکنم اینه که دید تو رو کم میکنه. یه لانگ شات بزرگه که توش هیچی رو نمیبینی. من وقتی که اومدم تهران خب نتونستم جذب گروه‌های تهران بشم، مرکز نشین بشم در واقع، و خب اون تئاتری شهرستانی روی پیشونی من بود و با یک وزنه 2 کیلویی از حقارت منو میشناختن به عنوان یه بازیگر خوب. من زمانی که اومدم تهران 40 تا تقدیرنامه بازیگری داشتم. در نهایت من خب چون بچه‌های عراق اومده بودن تهران، من اون کلونی رو جمع کردم دور خودم دوباره و کارامونو داشتیم و جشنواره‌ای امرار معاش میکردیم تا زمانی که اولای دوره احمدی نژاد بود که خب خیلی جشنواره‌ها سبک و سیاقشون عوض شد. من خیلی
قلم نداشتم برای اون فضاها و متنایی هم که من میفرستادم هی رد میشد دیگه. من بیکار شدم در واقع. اون سال یادم من 40,000 تومان کرایه خونه میدادم. یه ددلاین 6 ماهه گذاشتم، گفتم یا من میتوانم از پس مخارج زندگی بر بیام از هر راه هنر یا غیر هنر، یا بعد 6 ماه اگر نشد برمیگردم. من رفتم صندوقدار شدم توی یک پیتزا فروشی. اون سالا دلم میخواست که کمترین دید رو از بیرون به درون باشه، انگار مثلا من فیت شم، من کسی نبینه، و این شیشه بود تمام قد. قشنگ خاطرم هست از 12 ظهر میرفتم پیتزا فروشی، 9 صبح تا 11:30 زیر پل سید خندانم کارت پخش کنی میکردم. سال 87 من اینجا کارت یه دانشگاه پیام نور بود، تبلیغ اون بود، پخش میکردم با مهدی دوستم. اون این ور صدخندان بود، من اون سمت بودم. فکر میکنم 15 روز بعدش ارسطو زنگ زد که آره سوسن سنگلج اجرای عموم گرفتم، پاشو بیا نقش سیاه فلان همون کار است و کار فتلی بیگی و فلان و اینا. ما یه تئاتری رو 2 سال پیش با هم کار کرده بودیم توی جشنواره آیینی سنتی، من نقش سیاهو داشتم. من گفتم مثلا حرفشو نزن ارسطو، من تازه رو غلطک افتادم، با خیال راحت کرایه خونه میدم، من نمیام، جایگزین کنید. خب حالا بازیگر جایگزین کنید دیگه، من مسلط به اون کار. تو ذهن من اینه که کی میاد جای من، اون صحنه چی میشه، مثلا سنگلج آگوستی که سنگلج رو هیچ جا نداره. تقریبا 10 روز بعدش دوباره ارسطو زنگ زد که بیا سوسن فلانی اومده، اسم نمیبرم، بچه ها نمیتونن ارتباط برن، این قلب کاره اینا. من گفتم ارسطو منو وسوسه نکن. گفتم واقعیتش من دلم اونجا، من هر روز با شما سر تمرینم، ولی من الان یه ددلاین 6 ماهه دارم. من اگر نتونم پولم رو تو این 6 ماه در نیارم، من برمیگردم عراق. به خاطر همین بذار من به کارم بچسبم دیگه. اونم گفت باشه و اوکی. و من سالها پیش اینجا کار میکردم و الان که اومدم دوباره در واقع همینجام. الان مشتریم، جام اینجا بود، اون موقع که کارم میکردم کانتر اینجا بود، باز اینجام. یه مرز، یه پارتیشن چجوری میتونه نگاه تو رو نسبت به یه جایی متفاوت کنه. من الان دیگه بعد از اون تجربه همیشه وقتی میرم خیلی میفهمم که اونور چه خبره. مثلا ما دلمون میخواست آخر شبا زودتر، دقیقا این تو ذهنم بود با این ادبیات که کوف کنید برید دیگه، اینجوری تو ذهنم بود. و اونا مثلا میگن یه سوس دیگه اگه ممکنه، میدونی خیلی دور از جون شما که اینجا الان دارید میل میکنین و ببخشید.
یه بار من تو پیتزا فروشی بودم، اون بر شیشه، اون در شیشه مامان رو دیدم. هر کاری کردم که برم بیرون نتونستم. مامانم هم اون بر شیشه بود، اونم تو نیامد. بعد زنگ زد بهم، هیچ وقت یادم نمیره. گفتش که من دختر فوق لیسانس نکردم که بیاد توی پیتزا فروشی. اینو که با دیپلمم میتونستی سوسن. حالا من این ور سکوت. گفت یادته وقتی میخواستی بری دانشگاه بهت گفتم سوسن برو یه رشته دیگه بخون، کار هنر بکن، ولی یه رشته دیگه ای رو بخون، یه کار دیگه ای رو بلد باش که اگه هنر نگرفت بتونی امرار معاش کنی. تو اون موقع به من گفتی که مامان من اگه هنرمند نباشم خوشحال نیستم. مامان تو میخوای من خوشحال نباشم؟ سوسن تو الان خوشحالی؟ و اون تلفن قطع شد. مامان مستقیم رفت عراق. تمام تهران روی دوش من بود. میدونی این فکر میکنم برای هر کسی سخت ترین لحظه زندگیش جاییه که تمام محاسبات و جوری انجام داده که 2 تا بشه 4 تا، بعد یهو میشه 2 تا 6 تا 5 تا 7 تا 3 تا، و از اون روز به بعد قلب شکسته مامان منو جلو برد. شماره ارسطو. الو. گفتم ارسطو تمرینتون کجاست؟ گفت اداره تئاتر. گفتم اومدم. ساعت چند؟ گفت 3. تقریبا ساعت 1 و 2 بعد از ظهر بود. گفتم اومدم. قبلش صابکاره اومده بود، با من دعوا کرده بود. تلفن رو قطع کردم. آقای شمس تو دفعه آخر باشه سر من داد میکشی یا؟ ادبیات من خیلی ادبیات قشنگی هم نیست. زارپ اومدم بیرون. دوباره برگشتم گفتم ببین من یه روزی کسی میشم میام اینجا بشکن میزنم که برای من پیتزا بیاری، فهمیدی؟ رفتم بیرون. رفتم سر تئاتر ارسطو و اجراهای اون کار تموم نشده بود هنوز که من قرارداد بزنگاهو بستم. سرکنده بالبال میزنه. عین چی میزنه؟ عین مرغ سرکنده بالبال میزنه. کشتی منو تو. عین مرغ سرکنده بالبال میزنه. آره دیگه. عمه من خودم تا حالا بابامو اینقدر ناراحت ندیده بودم. حق داره. میخواد ببینه پولا چی شد. پولا؟ عمه میخوای روح آقا جون رو احضار کنیم از خودش بپرسیم؟ چی؟ روح آقا جون رو احضار کنیم از خودش بپرسیم پولا کجاست؟ چی میگی؟ نمیفهمم. وای خدا. روح آقا جون رو احضار کنیم از خودش بپرسیم. خاموش کن. خاموش کن. ورق برگشت و تصویر و
بعد از تایمی که کار پخش میشد، حالا شاید تمام نشد ولی تو طول پخش کار بود، یک مصاحبه رو من کردم، یادم هم نیست با چه روزنامه‌ای. بعد خیلی تشکر ویژه کردم از آقای عطاران بابت اعتمادی که کرد به من و این نقش رو به من داد. آقای عطاران بعدش این مصاحبه رو خون، به من زنگ زد، گفت دیگه این کارو نکنی ها، گفت دیگه از من تشکر نکنی ها، گفت من موقعی که این نقش رو میخواستم به تو بدم 1% پیش خودم فکر نکردم دارم به تو لطفی میکنم، من بعد از اینم شاید 1000 تا کار بسازم که تو دیگه توش نباشی. من فکر کردم کی اونقدر نقش شناسه که اجازه بده با صورتش همچی کاری بشه و اون تو بودی. همین. پس تو خودت واقعا باید ممنون باشی نه من. ممکن بود من اگر قبلش با کارهای دیگه وارد تصویر شده بودم کسی متوجه حضور من در تصویر نمیشد، این نقش رو که بازی میکردم میفهمیدن که این کیه. نقش پتانسیل داشت، میتونی یک انفجار بود دیگه، یعنی جواب یک عمر سختی، عکس من رو جلد مجله ها. آره این صدای قلب مامان بود اون روزی که شکست، اون روزی که شکست و این شد خروجیش. کار عطاران برای من یه کار فوق‌العاده بود و من فکر میکردم کار تصویر یعنی این، فکر میکردم همه جا همینه، همه جا رفیقیم. بعد کار بعدی دیدم اینجا اصلا سلاح سرد میاره، اینه همه هفتیر بستن برا هم. اسم نمیبرم، یک سکانسی بود شاید 3مین کار تصویر من بود. یک خانومی که خیلی براشون احترام قائلم، الانم براشون احترام قائلم، یه دوستی ما رو به هم معرفی کرد قبل از این سکانس که مثلا فلانی سوسن خیلی بازیگر خوبیه، فوق لیسانس تئاتر داره، اینجوریه فلان. گفتش که فوق لیسانسش داری به رخ من تو سر خر بزنی الان فوق لیسانس، یه همچین چیزی اینا. حالا ما عبور کردیم رسیدیم به سکانسی که میخوایم بازی کنیم. قصه اینجوری بود که ایشون حالش بده، من دارم آبغن براشون درست میکنم، تو تمرینا این لیوان خالی بود، آبغن دارم درست میکنم، بعد باید آبغن بدم یه جایی میخواد بلند شه، من باید نذارم ایشون بلند شه. موقعی که دیگه تمرینا تموم شد اومدن آبغن بریزن توی این، من به اون بچه صحنه گفتم که نصفه بریز، چون فکر کردم اون صحنه‌ای که میخوام بگیرمش ممکنه این بریزه. بعد اون برگشت به من گفتش که اون خانوم دختر جوان به فکر بازیت باش، اینکه چقدر آب باید توی اون لیوان ریخته بشه کار بچه‌های صحنه است. بعد من گفتم که مثلا فلانی این اکسسوار بازی منه و باید چیزی باشه که من باهاش راحت باشم، من اون صحنه‌ای که میخوام شما رو نگه دارم این میریزه روی لباس شما. گفت اونم میشه مشکل پارتنر مقابلت، اونم به تو ربطی نداره. منم یه لحظه فکر کردم خب من تو کار بچهای صحنه دخالت نکرده باشم. گفتم هر چقدر که فکر میکنی خودت صلاحه بریز ببخشید. اونو هم پرش کردم. صحنه اینجوری وایسه که نگرد ریخ رو لباسش پس دست اینجوری لیوانو زد، لیوان از دست من پرت شد، کات داد بلند شد، هرچی فوش به دهنش اومد به من گفت که اینا رو از کدوم خیابون میرید بازیگر میگردید پیدا میکنین، این لباس شخصی من بود، این باید من دیگه این بازی نمیکنم. کار آف شد و تو فکر کن من اصلا حالم چی بود. من گفتم من به شما گفتم اصلا نمیذاش من حرف بزنم، خفه شو ما چجوری هنر رو شروع کردیم دست کیا رسیده، این فوق لیسانسشه، این و خیلی زود اینو فهمیدم که من یا باید یک کنجی رو برای خودم در نظر بگیرم توی یه حاشیه امنی حالمو ببرم، یا اگر بخوام فراتر از این برم باید قد علم کنم و وارد یک چالش و یک مبارزه‌ای بشم.
من اون آدم چالنجه نبودم. اماد اصلا ما رو ول کرد رفت آلمان. بابا این ماشین سنگینه، من هر روز تنهایی دارم این ماشین رو هول میدم. اماد رفته آلمان؟ خب با کدوم گورستونی رفته؟ کجا نشنیدی رفته؟ مهندس سعید چی گفت؟ یادت نمیاد؟ بابا آلمان خطرناکه، پرون که برو میاد گم شو، لباساتو بپوش لباس بکن. برای چی؟ برو گم شو، لباساتو نمیخوام بپوش. لباس برو برای گم شو، چی؟ لباساتو بپوش بالا. نمیخوام. به من نگو حالا، به من نگو حالا. من خواهر بزرگتم و خب من میخواستم 30 سال آموزشم رو بذارم تو پستو و چیزی دیگه یاد بگیرم. نمیتونستم، در من جا نمیشد. میگم آدم رویا پردازی من هیچ وقت نبودم، ولی خیلی واقعی میتونستم فکر کنم به این که مثلا مأوای منه، نقطه امن زندگی منه، جایی که من باید وایسم و بگم که من به دنیا اومدم که پوستر نمایشام تو این راه زده بشه و افتخار کنم به خودم. الان برای من جاییه که متنفرم ازش. تنفر سهم خیلی کمی توی زندگی من داره، ولی برای تئاتر و الان کلی‌تر میتونم بگم برای بازیگری میتونم کلمه تنفر رو به کار ببرم، به خاطر اینکه توی روزایی که باید به من افتخار میکرد، منو تحقیر کرد توسط بزرگاش، توسط کسایی که به اصطلاح استاد بودن، 2 تا پیرهن از من بیشتر پاره کرده بودن. محدودن آدمایی که به من گفته باشن آفرین، محدودن آدمایی که تشویق کرده باشن منو و همون محدود منو نگه داشت. واژه شهرت از نظر من بازاری ترین تعریف برای عیار یک هنرمنده توی هر زمینه هنری که داره کار میکنه. ولی اون چیزی که الفبای هنر بود برای ما توی دانشگاه مهر بود. نمیدونم، مثلا صداقت در نقش بود. زندگی کن برای پارتنر مقابلت. و الان اصلا خنده داره اینا. و فقط فکر کردم که منم حتما یک جایی نوبتم میشه که شد، که بوتاکس، که دم کاوه مظاهری گرم، که یک مدینه فاضله‌ای برای من فراهم کرد که من اون روزا به خودم میگفتم سوسن هیچ بهانه‌ای برای ندرخشیدن نیست. اگر تو اینجا نتونی پس تو یک حباب بزرگ توی ذهنت بوده که هیچ وقت شرایط برای تو جور نشده. خب بیا شد دیگه. اگر اینو پاس نکنی پس یعنی اون دروغ بود، یعنی یک عمر به خودت. و من پاسش کردم با نمره خوب. بهترین بازیگر زن خانم سوسن پرور برای فیلم بوتاکس. بیا نانا، ببخشی معذرت میخوام عزیزم. شیما دوست من، خوش اومدی. ببخشید وسط کارتون بلون مرده. خیلی عزیزم. میتونی زندش کنی؟ آره خوب میشه. چقدر زمان دارم؟ چی کارش میخوای بکنی؟ من حالا قیچی کردم چند تا برگاشو. برگای زیرشو. آره ولی بازم زنده نشد. نه اون دم پنجره رو باز گذاشتم، آب پاشیدم به برگاش. گفت فقط سوسن. ببین میدونی اعتماد مرز داره. خیلی عجیبه که تو عجیب نه، خیلی نعمته، خیلی اعتماد به نفس عجیبیه. تو به یک آدمی انقدر معتمد باشی، بگی داداش یا خواهر یا رفیق هر چی، برو خونه من، تا این تاریخ تو خونه من باش. بدون اغراق نزدیک به 20 ساله
تو تمام خوشی ها و ناخوشی ها ما در کنار هم بودیم. یعنی اگر من مشکلی داشتم، اولین نفری که فکر میکردم باید زنگ بزنم سوسن بود. با تو رفتم بی تو باز آمدم، از سر کوی او دل دیوانه پنهان کردم در خاکستر غم، آن همه آرزو دل دیوانه. آدم ها یک بار زندگی میکنن، پس این یک بار رو زندگی کنین و اجازه بدید که بقیه هم زندگی کنن.